برای شروع رج جدیدمون که ما الان رج شماره 6 هستیم، با یه بست میریم داخل فضای بعدی که داریم و داخل تمام این فضاها ما باید پای کوتاه بزنیم. به این صورت که الان همینجا که هستم من یه دونه زنجیره یه پای کوتاه میزنم، 1 2 تا و 3 تا. 3 تا پای کوتاه تو همین فضای اول میزنم. به این با 2 تا پای کوتاه رج قبل که رسیدم 2 تا زنجیره میزنم، میرم رو فضای بعدی. این فضای بعدی من 5 تا زنجیره است، پس 5 تا پای کوتاه باید اینجا بزنم. 2 3 4 و 5. خب دوباره به این 2 تا پای کوتاه رسیدم، 2 تا زنجیره میزنم، رد میکنم، میرم تو فضای 5 زنجیره بعدی، 5 تا پای کوتاه میزنم. این در واقع فضاها هر تعداد زنجیره که داشت باید توش به همون تعداد پای کوتاه بزنی و روی اون 2 تا پای کوتاه ها رو هم با 2 تا زنجیره میری جلو. به این صورت. مثلا یه جاهایی هستش که 3 زنجیره است، این مثل اینجا مثلا باید 3 تا پایه بزنی. حالا قانون کناره با قانون وسط همیشه فرق میکنه. خب الان من کناره اولی که بافتم میام بعد از اون 3 تا پایه که زدم میرسم به این که 3 تا کلاسترها. رو اولین پایش یه پایه کوتاه میزنم، رو 3 تا زنجیره بعدی دوباره یه پایه کوتاه، رو این یکی پایم که این طرفش داره باز یه پای کوتاه میخوره، باز یه فضای 3 زنجیره‌ای دارم، 3 تا پای کوتاه میزنم اینجا. به این کلاستره که رسیدم که روش 2 تا پای کوتاه خورده، من 2 تا زنجیره میزنم، میرم تو فضای بعدی، دوباره 3 تا زنجیره اینجا میخوره، روی اولین پایه اینجا یه پای کوتاه، دوباره و همین ترتیب تکرار میکنیم. الان فضای 3 زنجیره بود، با 3 تا پایه میزدیم. به انتهای کار که رسیدیم وصل میکنیم به اولین پای کوتاهی که زده بودیم. این از رج 6. حالا برای شروع رج 7مون باید یه بست بزنیم بریم وسط اون کار. همونجا که هستم 3 تا زنجیره میزنم و میام وسط فضای بعدی یه بافت ذرتی باید برم که 5 تا پای بلند داره. پس ابتدا برای بافت ذرتی من 5 تا پای بلند داخل این فضایی که دارم میزنم. 2 تا، 3 تا، 4 تا و 5. خب همون طبق قانون بافت ذرتی قلاب رو از اولین پایه وارد میکنم و نخ رو میکشم و در آخر یه دونه زنجیره میزنم. این شده بافت ذرتی. حالا در اینجا الان من بافت کناره هستم، باید 5 تا زنجیره بزنم. 5 تا زنجیره که زدم دقیقا میبینید اینجا 1 2 3 4 وسط این فضا باید یه دونه پای کوتاه بزنم. دوباره 5 تا زنجیره دیگه میزنم، 4 5. میام روی اون دقیقا میشه بالای کلاستری که تو 2 رج قبل داشتم، باز اینجا یه دونه بافت ذرتی با 5 تا پای بلند میرم. 2 تا، 3 تا، 4 و آخری هم میزنم. مجدد تکرار میکنم. نخ رو از روی گندمی پایه اول میبرم و نخ ازش میکشم بیرون و یه زنجیره میزنم. به همین ترتیب دوباره من باید 5 تا زنجیره بزنم اینجا، بیام وسط این کار یه دونه زنجیره، یه دونه پایه بلند بزنم. به
به همین ترتیب این کار رو ادامهش میدیم. ادامه. پس نگاه کنید الان بالای هر کدوم از این کلاسترها من اینجا یه دونه بافت ذرتی داشتم، یعنی در واقع 6 تا بافت ذرتی که بینش زنجیره هام 5 تاییه. به کنار که میرسم دیگه حالا زنجیره هام 2 تایی میشه. به این صورت روی هر کدوم از این ببینید دقیقا بالای هر کدوم از این کلاسترها باید بافت ذرتی داشته باشیم. روی هر کدوم این قسمت های کناری هم باید یه بافت کلاستر داشته باشیم. فرقش اینه که ما بین این بافت ذرتی در کنارها 5 تا زنجیره خورده، اما اینجا باید 3 تا زنجیره بخوره. خب به این صورت 3 تا و دقیقاً میام بالای این بافت یعنی وسطش یه دونه بافت ذرتی با 5 تا پای بلند انجام میدیم. 3 4 و 5 هم میزنیم و ابتدایی و انتهایی رو هم وصل میکنیم به این صورت. خب الان دوباره باید 3 تا زنجیره بزنیم. 1 2 3 میام وصل میکنم به وسط اینجا، یه پای کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره دیگه میزنم درست بالا سر اون کلاستر دورج قبل تو اون فضای 2 زنجیره ما چی میزنیم اینجا؟ یه دونه بافت ذرتی میزنیم. قانون این رشت کاملا یکسان بین کناره ها و بافت های میانی، با فرض اینکه فاصله بینشون به جای 5 تا زنجیره از 3 تا زنجیره استفاده میشه. این هم یه بافت ذرتیه دیگه. به این صورت به همین ترتیب ادامه میدیم، رج رو تا انتها میریم. خب همونطور که میبینید ما اینجا الان پایه های ذرتیمون رو زدیم و الان باید 3 تا زنجیره بزنیم و وصل کنیم به اولین پایه کوتاهی که ابتدای رج داشتیم. به این صورت اینم از اتمام رج 7. خب برای شروع رج 8 همونجا که هستیم با یه دونه پایه کوتاه بزنیم. پس یه زنجیره یه پایه کوتاه میزنیم. بعد میام 4 تا زنجیره میزنم، میام روی بافت ذرتی که داشتم یه دونه پای کوتاه میزنم. خب الان رسیدم به این زنجیره های 5 تایی. روی این زنجیره های 5 تایی که کنار هست ما دقیقاً 6 تا زنجیره میزنیم. 4 5 و 6 وصل میکنیم به دوباره با یه پایه وصل میکنیم به اون پایه کوتاه وسط. دوباره 2 3 4 5 6 به ذرتی که رسیدیم روش دوباره یه دونه پایه کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 5 6 دوباره روی پایه کوتاهی که اینجا داریم یه پایه کوتاه دیگه. خب همین کار رو ادامه میدیم با زنجیره های 6 تایی تا جایی که میرسیم به چی؟ به آخرین بافت ذرتی که مربوط به کنار است. حالا رسیدیم به جایی که
به جای 5 تا زنجیره ما 3 زنجیره داریم. روی 3 زنجیره ها قرار شد 4 تا زنجیره بزنیم. آخرین 4 زنجیره ای هم که زدیم میایم وصل میکنیم به اولین پای کوتاهی که ابتدای رج داشتیم. این هم میشه از رج شماره 8. خب برای شروع رج شماره 7 باید بریم و کار رو از وسط این فضا شروع کنیم. یعنی با 2 تا زنجیره و یه بست میریم اون وسط. خب همینجا که هستیم یه دونه پای کوتاه میزنیم، بعد 5 تا زنجیره، 3 4 5. بعد از این 5 تا زنجیره وسط این فضایی که روبرومون هست یه دونه پای کوتاه. بعد میام روی اون پای کوتاهی که این وسط کار هست 5 تا پای بلند باید بزنیم. یه دونه، 2 تا، 3 تا، 4 و 5. خب 5 تا پایه رو که زدیم دوباره وسط فضای بعدی یه پایه کوتاه دیگه میزنم. 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میرم رو فضای بعدی یه پایه کوتاه. خب الان چی دارم جلوم؟ دوباره یه دونه پای کوتاه دارم. رو اون پای کوتاه باید 5 تا پای بلند بزنم. 3 تا. دقیقاً. حالا همون قانونی که اینجا الان داریم میریم برای بافت میانیمون، کناره های کار نه، میانیمون به جای 5 تا زنجیره و 5 تا پای بلند 2 تا داریم. همین کار انجام میدیم. میبینید؟ یه 5 تا پای بلند زدیم، یه پای کوتاه، 5 تا زنجیره، دوباره یه پای کوتاه، دوباره 5 تا پای بلند دیگه. این کار رو ادامه میدیم. خب میبینید به همین ترتیب. حالا میرسیم برای جایی که میخوایم قسمت میانی رو شروع بکنیم. بعد از این که اون پای کوتاه 5 تا زنجیره رو زدیم، یه پای کوتاه زدیم، حالا اینجا به جای 5 تا پای بلند 2 تا پای بلند میزنیم. یکی و هم 2 تا. بعد این وسط دوباره یه دونه پای کوتاه میزنیم. اینجا دوباره 2 تا زنجیره میزنیم، میریم تو فضای بعدی یه دونه پای کوتاه میزنیم. حالا نوبت به پای بلند است. 2 تا پای بلند دوباره روی این پای کوتاه رج قبلمون میزنیم. 1 و 2. دقیقاً این کار رو باید تا انتها پیش بریم. باز اینجا یه دونه پای کوتاه میزنم. الان باید 2 تا زنجیره بزنیم، بریم رو فضای بعدی یه دونه پای کوتاه. 1 2. 2 تا. دقیقاً. حالا رسید به 2 تا پای بلند. همین ترتیب باید تا انتها این رج رو بریم. کار رو تا انتها میریم و رج 9 رو تمام میکنیم.